رویارویی نهایی الان رسیده یا رسیده بود؟ من یه ذره آدم خوبی نیستم برای این سوال. نظر من اینه که 5000 سال ما تو روی نهایی هستیم و این 5000 سال 4000 سال پیش با آمدن موسی، 2500 سال پیش با آمدن عیسی و 1400 سال پیش با آمدن رسول الله جهش هاش رخ داده. یه دعوای همیشگی بین زورگوها و عدالتخواها و ما تو یکی از سکانس های زیبای این سریالی. و در این نبرد نقش رسانه ها رو کمتر از موشک ها نمی بینید؟ نه، موشک ها اصلا نقش خیلی زیادی ندارن. موشک ها خیلی لازمن ولی نقششون بازدارنده و دفاعیه. نبرد نهایی نبرد فرهنگه و توی فرهنگ رسانه است که کار میکنه، روایته که کار میکنه، کتابه که کار میکنه. موشک تمدن نمیسازه، موشک از تمدن دفاع میکنه. یه اسطوره بین النهرینی هست به اسم تانیت. یک زنی است با دست‌های اینجوری گشاده. میدونی چرا دستش اینجوریه؟ نه. چون از شهر محافظت میکنه. فرهنگ مادرانه از شهر محافظت میکنه، از تمدن محافظت میکنه. و فکر میکنید که آخرش چی میشه؟ آخرش ما مجبوریم که پیروز بشیم، چون بدون عدالت نمیشه ادامه داد. ما که سمت عدالت میستیم مجبوریم که پیروز شیم، چاره دیگه نمیدونیم. ما توی یه وضعیتی هستیم که 12 روز حمله موشکی به ما شده و ما فکر میکنیم که این یعنی جنگ. یعنی خیلی از مردم که تو خیابون از من میپرسیدن آقا چیکار داری به فلسطین، چیکار داری به اسرائیل، ولمون کن به زندگیمونو بکنیم و اینا، از وقتی صدای ویز ویز پهپاد رو و صدای